حد و مرزی هم برای دوستی خدا وجود نداره مگر یه سری برنامه‌های خوب، کارهای خوب. پس در بازه. خداوند در قرآن می‌فرمایند ان اکرمکم عند الله اتقاکم. بهترین شما، محبوبترین شما نزد الله با تقواترین شماست. این آیه امیده برای همه میتونن دوست خدا باشن. اگه میگفت ان اکرمکم عند الله اتقاکم، خوب دقت بکنید تو تعبیر خداوند. الله برای همه است، مال همه است. کسی نمیتونه بگه الله مال من، مال تو نیست. زمانی مال من و تو نیست که من و تو نخواهیم. خودش اعلام کرده الله ولی الذین آمنوا. یکی از چیزها و برنامه‌هایی که انسان و ولی خدا میکنه ایمان است. اوصاف مؤمنین هم من دیروز آیه 112 سوره توبه برای شما تلاوت کردم. 9 تا صفته: التائبون، العابدون، الحامدون، السائحون، الراکعون، الساجدون، الآمرون بالمعروف والناهون عن المنکر والحافظون لحدود الله و بشر المؤمنین. هر کسی این 9 تا صفت داره مؤمنه. خداوند به پیامبرش میگه چه؟ بهش بشارت ایمان بده. وقتی مؤمن شدید الله ولی الذین آمنوا. چقدر زیباست که من و تو نائل بشیم، محظوظ بشیم، این شرف نصیب ما بشه که الله ما و شما رو به عنوان دوستان خودش انتخاب بکنه. یه حدیثی از ریاض الصالحین برای شما آوردم که اگر بنده کارهایی انجام داد که نظر خدا و محبت خدا برش قرار گرفت، جبرئیل رو میطلبه، اسم میبره، من فلانی پسر فلانی رو دوست دارم، تو هم دوستش بدار. جبرئیل میگه منم دوستش میدارم. بعد به جبرئیل میگه به کل فرشتگان بگو که الله فلان بنده رو دوست داره، شما هم دوستش بدارید. همه فرشتگان میگن سمعا و طاعا، ما فلانی پسر فلانی رو دوست داریم. بعد خداوند مقبولیت رو در زمین بین کل مخلوقاتش برای اون بنده‌ای که خدا نظرش برش قرار گرفته و به عنوان دوست خودش انتخاب کرده، مقبولیت در زمین براش می‌نویسه. خداوند درباره پیامبرش اینطوری فرموده و رفعنا لک ذکرک.